دلت پیتزا میخواد؟ ما بریم مثل پیتزا بخریم. مامان پیتزا اجازه نمیده بخریم. کی اجازه بهت نمیده؟ آقای مامان نره خبرم بیو. چشم. مامان هیچ وقت کفشاتو تابتا نپوش. ما ببین الان جفتن اینجوری تابتا. فهمیدی؟ مامان خیلی نه تو میذاری من موهاتشون رو بزنم؟ نه چرا نه؟ تو اذیتم میکنی. من اذیتت میکنم؟ من که تو رو اذیت کردم؟ من فقط میخوام تو خوشگل بشی. حالا بهت موهاتو ببندم. وای نگاه خودم میگیره رنگ و با رنگ دخترم از همه رنگ دخترم. خوشگله؟ مامان جون ماما. خرگوشی ببندی. خرگوشی رو باید بذاری اول بری همون بگو خب. بعد موهات تمیز که شد نرم شد من برات خرگوشی ببندم. الان که نمیشه خرگوشی ببندم. دوره چه جا خوشگل جفا پر پایین. یه دو سه. ماما چپشم برند. نه ببین نه چپشم برند ماما. باشه تو هم دیگه. یک دو سه چهار پنج شیش هفت بگو هفت هشت نه ده یازده سیزده پونزده شونزده. آفرین. ماما چی میاد؟ نمیدونم برو بیرون. بابایی میاد؟ شای میاد. مامان پشت بشین. اپراتور باید گم؟ چه؟ میخوام یه کلاسی سردشت بزنم. اذیت نیبوی؟ مجبورم ده باید یه کاری کنیم ولی یه نمازخونه‌ای داره. بالای نمازخونه‌ش باید تمیز کنیم. خب بعد درخواستم تا بینام وقت تعمید نور رو تن کنیم. میخوام دونی چی کنم؟ میخوام هم برم همون رو سب سی بار داریم همون رو باستم که کسی نبینه میرم. میگم قبلا یه مقدار طلا فکر کنم فروختی بی یادت هست فروختی سی علی آقا اینو. الان که نیاز داری به نظرم نیخوش پرپیلتا بسونی یا زمین تاش بسونی. ها علی آقا هم خوش هزار تا مشکل داره. شاید ده خبرش نانم خیلی وقت سرش نزده شاید هم مشکلات خوش داشته و ولی مو کادایی که دامه هیچ وقت پس نگیرم. خب حالت کادو ناش تو قرار بی مثلا هر وقت داشته بو بعد به تو بده. تو هم الان خود گرفتاری جیری. حتما نداشت. ای بداشت حتما ندایم. تو خودم جیری. الان موقع جیر نبی درست. ولی الان مشکلاتت زیاده. اپراتور بله. الان ما یه مشکل دارم درسته؟ ما اگه بخوام مثلا مشکل خومه حل کنم باید یه مشکل تو اضافه کنم. بگو خب. بله. بعد نیو الان اگه علی آقا بخواه زمینه به خاطر رو بفروشه مشکلاتش به نظرم چند برابر رو مشکل نیسته. قرار نیسته هر مشکلی داشته باید. اون موقع من یه شرایطی به واقعا شرایطم خیلی سخت بود. کمک کنم که و ما هم حالا کادا دام دستمزد زحماتش چرخ گردونشونو چرخونده که نه نداره
اونجوری که مدلام میخوان نداره. یکم اوضاع مالیم بیریختابی ولی خدا رو شکر بازم کار کنن مشکل محل کنن چاره نیست. حالا اما ماشینم سویچلش آیرونه بردم دم بونگا نفیسه گو دم بونگا بفروشش ماشین بفروشیم یه خو همون هونه نم نایم بونگا سیدی علی ما هم همه زندان نمونه انده اترسیم اینش کنیم اسمش نه حبسش کشی و سرا ولی علی خوش درامه گاه اگر من زندان بمونم خواهی کشم و واقعا چون گیم تالا پاش به اینجا الواز نوبی این کریم قبول کنیم بله انده من دونم چی اصلا با شانس خنارم من این همه باید مثلا گل لیلابی خداییش با گل لیلابی مثلا نه به عقل جوری داره نه به منطق جوری داره یعنی چه؟ یعنی واقعا اینقدر مثلا ما با کم شانس بودیم هر اتفاقی خیلیتی داره بالاخره یه روزی شاهش برسی که هر اتفاقی یه درسه سی زندگی آدم شاید که آخرش خیر بوده شاید گاد ماما نمیدستم همینجاست باش سبزیاش چی؟ باش چه؟ از باز لیلا زنگ زدش از دوشت از آب شنه؟ سی چه؟ تا آخر کارت جیره باید به رضایت کم از تو این خواهر رضایت و هم مسونه دیگه هم هم مسونه چه این میه ولی کم از تو اگر تایش رضایت نده علی با زندانی بچش نه ایده نه کلا نگم وقتی که هم دیه سونه هم خواهر رضایت هم بسونه خواهی طلب را دیهش بسونه رضایت نسونه ولی از اول علیم زندانی مونه با زندان میچش ایش مجبوری اش رضایت بی تا
واقعا رضایت به چه زندانی علی ولو ولی بخشیدو احترام خواهد اذیتش کنم احترام که اذیتش کنم خود دانی هر جو راحت تری Dali mo na yung rubber. Yan ba ang sabat na yun? Babayı ha. Baba çıkart ince taktı. Oy. Az önce oldu. ای خدا به نفرستی را مطمئنش بود از موقعی که باشم مامان قراره یا خواهردار بشی یا برادردار اصلا خیلی خوشحاله خوشحاله؟ میگه من دیگه تنها نیستم من دیگه یکی رو دارم بازی کنم باهاش اینا عاشق پیتزا همیشه میگم برام پیتزا درست کن همه عاشق پیتزا ها؟ همه عاشق پیتزا هم دوست داره؟ اه. اینا بیشتر اگه پیتزا درست کن اتفاقا میشه با موسا واسه من در وسیع نه پیتزا دوست دارم خداش تازگی نامسش تنگیر نفسی گیرم مال چرا بنظرت؟ این بار سنگین البته خیلی غذا خورم میدونی؟ خاطر بچه احتمالا نه اون موقع خیلی غذا نمیخورم ولی حالا همش دائما من دهنم یه چیزی هست کنم مال بچه بوده پیتزا خیلی دوست داری؟ خیلی مثلا چه؟ کیه؟ کی؟ مسجر داری؟ پیجا؟ چشه؟ نتایجم باکسه بگم 3-4 زیر زنگ زنجم شدیم اه. در باز شایستیش؟ نه بعد زنگ زنگ که ازیتش کنم حرف یعنی ایگار خواست منفجر رو دورت بگردم بذار برم بازش کنم گیرشی مجبوری آخرش چه حرس خردن شکلی هم خوشی بگم یه وقتی لازی کنید یه اثر رضایتت میده ما هم اینجا بسامن خب باشه آمانی؟ اومیو بیانه کی داره؟
یعنی چند روز گوشیت خاموشه؟ این خاموش بی؟ تو گویی صبح بیام. حواستم نمی خاموش. مامان بیا. خاموشه. بیا بریم فاطمه. برو. خودونی سیچه برو. سیچه و کوروش خط بهتری بده. سیرزایه؟ دقیقاً. ایدونه 35 برگردن انزانه که نه. بیا. ما دو همون شوه و تیگویم که محل نوی با. تیگوی. بیا لباسات رو بپوش بریم. غذا درست کنم. فاطمه بیا بریم. بعد یه غذا غذا درست نیتارم گسنم. خیلی گسنم. کوف بخیر. تو کاسه گسنم نیست برم. ای خرام ایرین. چون کنه وقت اعتمادی نیست. خیلی. وقت اعتمادی نیست. ولی اعتماد معلوم نیست تا که بعد اومده. وای حیف اید ورش بچتن. لیان از اون ور برو. از اون ور برو. حیف اید ولم که بچه کنی. ایش. نه باباش رای نه مامانش رای. نه کی رفته. قربون خندش. یانا عزیزی بابا. جدیداً دارم باهات رفیق میشم. دارم با تو رفیق میشم. ولی مامانی تو دوست ندارم. مامانی بی تربیت. اصلا دوستش ندارم. بزرگ شدی مثل مامانی نشی ها؟ نه. آه. باش. حالا غذا چه داری؟ کوفته برنجی. غذا جدیدی کوفته برنجی؟ مخصوص لیلا پزه. خودت هم رنگ توی بزن سیخون. ایگو اینا بیا. جدیدن دونی چی یاد گیرم و نگم توی بیا. ببینم توی نه بیا. بپرد. هی درد فرمان بعد از درس. خوازش کنی؟ نه. به نظر دیرو؟ حالا خوازش کنی کارم میکشید اونا. خیلی زرنگ تری حرفلی. خیلی زرنگ تری حرفلی. من دکترت نگو در روز بازش کن. دکتر منگو؟ چیکم؟ یه خورده حس سوزش. من ترک برداشته من دقلو بیاد آن موی برداشته اصلا این خاصی ندید از بعد بازش نکردش که بودو خوبی نمش؟ یه ذره حس سوزش داره. مامان. فاطمه نیترام کار کنه ما. ریز مامان. تمام؟ به خود 10 سال میرم دست خب؟ فیزیوتراپی میخواد؟ این الان بیان. خیلی میتونی. فیزیوتراپی ما چنه؟ دست نه. خب وقت نمیدهی فقط نگاش کن. آن که دستش بیشتر دستش میگیره ایرا فیزیوتراپی مانی را. الان ای دست تکون میخره. نه بابا فیزیوتراپی؟ انگوشت پیدا کن خدا برپس یه حالت خوش کنه. چون بسته بی با جرات باش کار کن تو ندارم بگو همون هفته اول بازش کن گو اینش باید آسیبش باید تکونش میتخونی؟ بعد از یک ماه یا این همه تنفر که بعد داشتم خب با باز کردن ای دست تنفرم رفت. نمونی چقدر باید دست اذیت بیام. نمیتونی بیانی و بیا اینه برن باید دست چلا. انجام بده آخه یاد بگی تازه من کارا که خود باید دست چلا میترم. مامانی بیا ما ببر. برو همونجا بیا پایین. بودو. برگردن برگرد. جفتتون بیاین بقیدم جفتتون بیاین بقیدم ماما بیا چه؟ ببین هیچ چیش نیست لینا با جرأت بیا پایین به درد میکنه. سکن اینو با بیاری جلوتر بگیره ایرونه هیچ نده انگوش بکن آروم بکش تا بخری دستم دوباره میشکن دورش بیاد سگم میره با آنانه با حرف زنم بخاطر دست میکنم این بلایی که تو واسه ما بردی هیچ کنه درست واسه داره کلوفی داره من نه کلوفی نداره تو واسه ما کلانا هیچ کنی تری تو واسه ما کلانه سیگارت میخوری بیا بیا
بدم به دیانا. مامان دیانا هم گناه داره. بیا. ولی به مامانش نمیدی. مامانش نمیخواد. میشه؟ به دخترش میدیم به مامانش نمیدیم. دختری بدم تو برو از همه ذرت بگیر بکن برو. نه میخوام بدم پیزا خصوصا رو بذار بپزیم بعد بخور دخترم. دختر عزیزم. مامان این نگاه بذارینش داخل بپزه کبابی بشه خوشمزه بشه. میخوام بابا دیونم نکن. میخوام بخورم به نون نیوشته که دارم. دارم. پایین کم بیا. تا بسمونه. بس اینو گوز نمیشی بس من تنها هم نی. سیر نگو. ایگم خیلی میزنم سی خواب. به هر کاری خواب. سنه. سیلی کنی. قارچه چند کنه؟ قارچه لبون؟ باش. برای یه جونی بردار سوزوس بری سرش بکن. بقیه مواد کنم سرش. الکی نگیا. چه؟ دیشی نکنم؟ ایگم دست چی توی گیری؟ حس کنم نیتونم باش کار. یکم بیارش بالا باش کار بکن. حس کنم نیتونم باش کار کنم. سخت کنم. مردی. آخه. دارم اینه درست کنم سیگاری. چه؟ به امام حسین اگر دست نویسی ایدی لیلا ازدارم او دست میشه. برو من! بر تو. نیدم که ایدی ایدی درست میشه. نه خیلی بلوابی دستش فاطمه. کنه ماما. فاطمه کل یه ماه همه زندانه. دلستیش نسخ. ای دست کسی فاطمه بدش کن بدش کن باشه بدش کن بدش بیارش سوسیسه بیار دیانش بیارش سی ایجند دم ایدی حداقل درستش کسی دوارم. دوره درست کنی زرمار بخوره ایدی فاطمه دونی چند روز ایدی زندان دل تمسیش نسخ؟ داره گوشه گم کنه امروز صبح مارموز بازی خیلی در آوردی ایده فاطمه حواسم هر بی زمان ایران یه کاری کنی مارموز بازی را بکن یه کاری کنی ها من میخوام هیچ کاری کنم و سایت و زندگی را رو بدیم سایه ما؟ طلاق منه بسی نه سایه ما زندگی بله سایه تو سایه شام زندگی میشه سایه تو عالیه بره بخور خور نه مجد تایخه چه؟ مجد تایخه قیافه‌اش خیلی کنم مجد تایخه باش خواهد تو بالا برد داده برمونه من سلاح هم دستم میگیره بیاد کنه کن تو چه عزیز بردش کنی الان نیدم خوشخوشان رو مطاق خواب چی کنی؟ رام دواره یارم بودو تا برو بودو نگاه یه تازگی بریم برو مامانی میخوام نگاه تو نگاه کن میشی میشکه از حوالت خیلی فسفسی کنی ما تو مبست فسفس جی به خاطر بیست روز علم خوابی چه میخوام؟ به دست که مهربونانه برخورد کنه چی پشتشه یا نه؟ نه کلا نه بیا کار بر اینو نخه نگاه بیارشون حالا با خردونشو بهتر نبیتا برزیشو؟ نه بیتان هم خود خردون داخل دیگه بسه چه؟ یکی تعریف هم نم چه مسئله؟ و بدینی خواه خوبیه میخوام یا تعریف هم رانندگی خوبه مداریت خوبه دیگم تعریف هم نکن خشتا یه کاری انجام نیم انجام نیم درست داخل بونه تو ازت بیجام الکی بهتی گم نیت کسی به فلانی کنی به امانی کنی
بیام داخل برم زد کنیم نخودر آنش نگو نه مثلا خواهی بیام زندان بگه چه بگیم میام سلام علیکم دیلم سیدی تنگی ببینیش گیرو دیش بقیلش که بسش که بگو وای عشقم حتما کارم حتما نکنم ترسان خود تنابر داخل یه ولایده درو فاطمه خود ببینی آن 2 دقیقه خوابت میتارا بود دقیقه سامی کنیه چینه زندانی پشت میرم میگم شامل بسن منم بودم زندان بو البته سید ورد خود با هیچ کار خطرناکی نکنی فاطمه چیکار خرابی کنه همش ایسا ساکن نمیدونم خطرناک هم بهتریا دیگه آزادش کن آزادش کنی باید چین داده شکرش دارم نه یه شکایتی بزنم سر شکایت ده دوباره تو وقتی آزادش کنی تو شکایت کنی هر شکایت کنه خدا آزادش نیچرده جانا چرا اینجا میزدی؟ هزار تفریق خود چه میتوریه فکر کنی همه اسخطن اپراتو درست هست و دیگه نه آرام باید درد کنی همین جوریه واقعا این خوشی رو فعلا خراب نکن شادم میخوام باید خرابش کنی نومده اوف کار اداری طولی کشه تا بخواه آزادش کنی تا بخواه ترخیصش کنه چقدر مثلا طولی کشی این چند ساعت ری؟ 1 ساعت هم نو بیه 1 ساعت رو بی حسابم شکش دارم این نمو تو ثابت کنی خوش بیاد نرم بسترم بهش باشه نرم بستر تا بیان نه یا نه اومد آزادش شدی؟ ها؟ بگو چه؟ هیچی ها؟ به کامل رضا داشتی؟ ها به کامل آزاد رو بیا یه بار ما عمرت یه کار درست کی مرسی گم ناکام دنیا نره دستم در نکنی مرسی ناکام دنیا نره اول بگی دیانا سوش اول ناشی بخوری لینا همه میرنی لیلا خام بشین دیگه اگر نخواد تا پیاده تو کنم برن دومن میره برن سه صحبتی کنی نانی تو زمون کشیستم چند مدت بیا بشین 10 روز آزگار در 15 روز من رو زندانی کردی واسه دویون برو بر اگر تو نچم تو سراحت دیتی خواب بگو دوباره ایگی چه؟ حالا با صابونه صبح یعنی به تو نچم تو در حتی دیتی خواب بگو دوباره یارسی ایدم داری ما علی انگار یاد علی یارسی نیه؟ نشیمون دیگه اوی حواست بو او تو نچم تو تو بلیش کن من نانی اینه چی کردن تو زندانی نانی اینه چی کردن اینه علیزه یعقوب کشته یعقوب داخل بیمارستان سیامی مجبور رو بردیم ای بکشته نانی ای بکشته شدن نارنجی یعقوب ما خدا رو شکر که جامعه چیش میگری تلافیش رو علی درارم بار آخرت تو برو عقب بیا برو عقب بس کن بیا یکی داره می‌کنه تا برو پس دست نه همیش کنار ای خود جای تطلا تو گم کردی برو بیا نه میگم برو این زنم بکن بیا دهنه بکن بلش کن ایدی اصلا لیاقت نماره سگ لیاقت تو هم ببینیم ادامون نمود برم بود تو کنم پسر هر روز برای هر کار دوست داری کنی برای هر غلطی دوست داری میکنی افراطی رو بیا جواب میگیرم برای چند سال ساکن برای وای یعنی روزگار کنه سیاه کنم هر کاری دوست داری کنی کن خیلی چی کنی الان؟ ها؟ قبل
بریم